الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وجود مبارک پیغمبر رحمت بود، رحمتاً للعالمین بود. این رحمت به پیروان اون بزرگوار هم و کسانی که راه او را و هدایت او را بپذیرند سرایت می کند. مرحوم می شوند، مورد رحمت الهی قرار می گیرند. فرمود فسأکتبها للذین یتقون و یؤتون الزکاة والذین هم بآیاتنا یؤمنون الذین یتبعون الرسول النبی الأمی الذی یجدونه مکتوبا فی التوراة والانجیل. اون کسانی که تبعیت میکنند از این بزرگوار، دنبال او حرکت میکنند، هدایت او رو میپذیرند، مشمول رحمت الهی هستند. این وعده الهی است، این برو برگرد ندارد. دنیای اسلام و امت اسلامی فراز و نشیب‌های زیادی را طی کرده است، اما اون وقتی از رحمت دنیوی و اخروی الهی برخوردار شده است که تبعیت کرده است. فالذین آمنوا به و عزروه و نصروه و اتبعوا النور الذی انزل معه اولئک هم المفلحون. اونهایی که دنبال کنن حرکت این بزرگوار. پیغمبر اکرم برای عامه مردم طیبات را آورد، برای عامه مردم نجات از اسارتها را آورد. اونچه که پیغمبر هدیه کرد به بشریت مخصوص جمعی دونه جمعی نیست، مال همه بشریت است. اون کسانی بهره مند میشوند که از او پیروی کنند و تبعیت کنند. این اغلالی که بر گردن و دست و پای انسانها بسته می شود و اونها را از حرکت، از پرواز باز می دارد، از معنویت دور می کند، زندگی رو بر اونها تلخ می کند، این اسارتها رو پیغمبر اسلام از دست و پای مردم باز میکنه. این اسارتها چیست؟ این اسارتها اسارت ظلم قدرت هاست، استکبار مستکبرین، وجود اختلاف طبقاتی است، اشرافیت های ظالمانه است و متکبرانه است. این هاست. پیغمبر با اینها مقابله کرد، با اینها مبارزه کرد.